أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. از شهکارهای حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه در دوران خلافتش می کردیم. در این رابطه کمی شرح و تفصیل حقوق اهل ذمه را تعریف خواهم کرد. اهل ذمه آن کسانی بودند که با پذیرفتن اطاعت دولت اسلامی بر دین خود برقرار ماندند و دولت اسلامی مسئولیت محافظت از آنها را به عهده گرفت. این مردم برخلاف مسلمانان از خدمت سربازی و زکات معاف بودند. فقط در قبال محافظت از اموال و جانشان و دیگر حقوق انسانیتشان مالیات بسیار ناچیز از آنها گرفته میشد که به نام جزیه معروف است. مقدار جزیه برای هر نفر سالیانه فقط 4 درهم بود و آن هم فقط از افراد سالم و بالغ و شایسته اشتغال گرفته میشد. افراد پیر و معلول و نادار و نیازمند و کودکان از این جزیه معاف بودند، بلکه معلولان و نیازمندان از بیت المال اسلامی کمک مالی دریافت می‌کردند. در طی فتح‌های عراق و شام قبایل و جمعیت‌های متعدد با پذیرفتن جزیه خود را رعیت دولت اسلامی اعلام نمودند. پیمان نامه هایی که با آنها بسته شد در آن این بندهای زیر قرار داده شد: خانقاه ها و کلیسه هایشان ویران نمی شد، به هیچ اینچنین قلعه هایشان آسیبی رسانده نمی شود که در هنگام حمله دشمن توسط آنان از خود دفاع می کنند. اجازه نواختن ناقوس دارند. همچنین به هنگام عیدشان می توانند با صلیب خود راهپیمایی کنند. در دوران خلافت حضرت ابوبکر پیمان صلحی که حضرت خالد بن ولید با اهل حیره بست، در آن علاوه بر امور دیگران این قول هم داده شد که فرد پیری که از اشتغال عاجز باشد یا دچار بیماری یا مصیبتی گردد یا پول و ثروت خود را از دست دهد و نادار شود و همکارانشان به وی صدقه دهند، از او هم جزیه ساقط می شود و مادامی که وی در دار هجرت و دار اسلام بماند، هزینه های او و اهل و عیالش از بیت المال تأمین می شود. اما اگر از این قبیل افراد دولت اسلامی را ترک کرده و به کشورهای دیگر بروند، آنگاه مسئولیت کفالت اهل و عیالشان به عهده مسلمانان نخواهد بود. به روایتی در پیمان حضرت خالد بن ولید با اهالی حیره این نکته هم قید شده بود که نیازمندان و معلولان و راغبان تاریک دنیا از جزیه معاف خواهند بود. سپس یک کار بزرگی که در دوران خلافت حضرت ابوبکر صدیق انجام گرفت جمع آوری قرآن شریف است و این کار شهکار بی‌نظیر و بزرگ دوران طلایی حضرت ابوبکر صدیق است. پس زمینه آن مربوط به جنگ یمامه است که با
مسیلمه کذاب اتفاق افتاد. در طی این جنگ 1200 مسلمانان به شهادت رسیدند و در میانشان تعداد زیادی صحابه کبار و حفاظ قرآن شریف بودند و به روایتی تعداد شهدای حافظ 700 گفته شده است. به توجه به این اتفاق خداوند متعال در دل حضرت عمر القا کرد که قرآن شریف باید در یک جا جمع آوری شود. حضرت عمر این موضوع را با حضرت ابوبکر در میان گذاشتند. شرح آن در صحیح بخاری این گونه بیان شده است که عبید بن ثابت تعریف میکنند که حضرت زید بن ثابت عنوان کرد که پس از جنگ با اهالی یمامه حضرت ابوبکر وی را فرا خواندند. حضرت زید در ادامه گفت دیدم که حضرت عمر بن خطاب هم در کنار حضرت ابوبکر نشستند. باری حضرت ابوبکر فرمودند عمر نزدم آمده‌اند و میگویند در اثنای جنگ یمامه بسیاری از حفاظ قرآن شریف شهید شدند و می ترسد که در جنگ های دیگر بسیاری از قراء یا حفاظ قرآن به شهادت برسند و در نتیجه خطر می رود که بخشی از قرآن شریف محفوظ نماند. لذا به رأی حضرت عمر باید دستور جمع آوری قرآن شریف بدهم. اما من به عمر پاسخ دادم که چطور مرتکب کاری شوم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم انجام ندادند. در پاسخ عمر گفت به خدا این کار خیر محض است. آنقدر به این کار اصرار ورزید که خداوند متعال برای انجام این کار مرا شرح صدر عطا کرده است و منم هم نظر حضرت عمر شدم. ای زید، همانا تو جوان خردمند هستی و تو را از عیب و ایراد پاک می دانیم. تو وحی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را می نوشتی، پس اکنون قرآن شریف را جمع آوری کن. حضرت زید می گوید که به خدا قسم اگر حضرت ابوبکر مسئولیت جا به جایی کردن کوهی به من می سپرد، آن برایم راحت‌تر از جمع آوری قرآن شریف بوده. این کار بسیار بزرگی بود که وی به من سپرده. از در خدمت آن حضرت عرض کردم شما چطور می‌خواهید کاری را انجام دهید که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم انجام نداده بودند؟ حضرت ابوبکر در پاسخ فرمودند به خدا این کار خیر محض است. حضرت ابوبکر آنقدر این جمله را تکرار کردند که خداوند متعال مرا نیز برای انجام این کار شرح صدر عطا کرده، چنان که به حضرت ابوبکر و حضرت عمر عطا کرده بوده. پس من جستجوی قرآن شریف را آغازیدم و آن را از روی شاخه های درخت خرما و سنگ های سفید و از سینه های مردم جمع آوری نمودم تا این حد که بخش پایانی سوره توبه را به جز از حضرت ابو حزیمه انصاری است هیچ کسی دیگر پیدا نکردم و آن این است: این صفحه مکتوب تا وفات حضرت ابوبکر نزدش ماند، سپس حضرت عمر از آنها نگهداری نمود و پس از او حضرت حفصه از آنها مراقبت نمود. امام بغوی در کتاب خود شرح السنه با نوشتن حاشیه بر احادیث جمع آوری قرآن شریف می نویسند: قرآن شریف که خداوند متعال بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل کرده، صحابه کرام آن را عیناً بدون هیچ کم و بیش جمع آوری کرده بودند و دلیل این جمع آوری صحابه کرام در احادیث این بیان شده است که در اوایل قرآن شریف روی شاخه های درخت خرما لوح های سنگی و در سینه های حفاظ قرآن پراکنده بوده. صحابه کرام اندیشیدند که مبادا در اثر شهادت حفاظ قرآن بخشی از قرآن شریف از بین برود، لذا در خدمت حضرت ابوبکر حاضر شده و پیشنهاد جمع آوری قرآن شریف در یک جای دادند. پس این کار به اتفاق تمام صحابه کرام انجام گرفت و آنان قرآن شریف را بدون هیچ تقدیم و تأخیر همانطوری که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم شنیده بودند دقیقاً طبق آن ترتیب جمع آوری نمودند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم جلوی صحابه کرام
قرآن شریف می خواندند و دقیقاً به همان ترتیبی یاد می دادند که چنان که امروز جلوی ما در مصاحف وجود دارد. این ترتیب را جبرائیل به آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم تعلیم داده بودند و پس از نازل کردن هر آیه به آن حضرت خبر می دادند که این آیه را در فلان سوره پس از فلان آیه بنویسید. کار جمع‌آوری قرآن شریف در دوران خلافت حضرت ابوبکر انجام گرفت. حضرت علی درباره آن تعریف میکنند که خداوند متعال بر حضرت ابوبکر صدیق رحمت نازل کند و اول از همه قرآن شریف را به صورت کتاب محفوظ کرده بود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه راجع به جمع‌آوری قرآن شریف می‌فرمایند چیزی که تاکنون انجام نگرفته بود این بود که قرآن شریف در جلد واحد جمع‌آوری نشده بود. زمانی که در جنگ یمامه 500 حافظ قرآن کشته شدند، حضرت عمر به نزد حضرت ابوبکر رفتند و عرض کردند در یک نبرد 500 حافظ قرآن شریف شهید شدند و هنوز چندین نبرد دیگر پیش رو داریم. چنان که حفاظ دیگر هم شهید شوند، آنگاه مردم درباره قرآن شریف دوچار شک و تردید می شوند. لذا بایستی قرآن شریف در یک جلد جمع گردد. حضرت ابوبکر از اوایل از این کار سرباز زدند، اما سپس پیشنهادش را پذیرفتند و حضرت زید بن ثابت را مأمور انجام این کار را کردند که در حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و قرآن را کتابت می‌کرد و صحابه کبار را همکار او منصوب نمود. اگرچه هزاران صحابی حافظ قرآن شریف بودند، اما در هنگام نوشتن قرآن شریف جمع کردن این هزاران صحابی امکان پذیر نبود. لذا حضرت ابوبکر دستور دادند که قرآن شریف را از نوشته ها نقل کنند، با این احتیاط که حداقل 2 حافظ قرآن شریف باید هر بخش را تصدیق بکنند. پس قرآن شریف که بر چرم ها و استخوان ها نوشته شده بود در یک جایی جمع شده و حفاظ قرآن شریف آن را تصدیق و تایید نمودند. نسبت به قرآن شریف فقط در هنگام وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می تواند شبهه‌ای ایجاد شود، اما هر آدم عاقل می فهمد که کتابی که روزانه خوانده می شد در ماه رمضان حفاظ به صدای بلند آن را جلوی مسلمانان دیگر می خواندند و هزاران نفر از اول تا آخر آن را حفظ کرده بودند و اگرچه آن در یک جلد جمع نشده بود، اما 10 صحابی آن را می نوشتند و آن در بخش‌های مختلف نوشته شده بود و در جمع کردن آن به جلد واحد هیچ مشکلی نبود، علل خلوص برای آن شخص که در حیات خود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مأمور به کتابت آن بود و قرآن شریف را حفظ می کرد. پس وقتی قرآن شریف روزانه خوانده می شد، آنگاه امکان داشت که در این جلد اشتباهی وارد شده باشد و حفاظی دیگر آن را نگرفته باشند. پس اگر به این قبیل شهادت شک و تردید شود، آنگاه در جهان هیچ شهادت باقی نمی ماند که بدون شک و تردید باشد. حق این است که هیچ نوشته‌ای در جهان به این چنین تواتر در دنیا برقرار نشده است که قرآن شریف است. آن حضرت این مطالب اخیر را به پاسخ به این اعتراض که در آن تغییرات اعمال شده است می‌فرمایند و ثابت می‌کنند که در آن هیچ تغییری صورت نگرفته است. حضرت مسلمات با پاسخ به اعتراضی دیگر می‌فرمایند اعتراضی دیگر این مطرح می‌شود که در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرآن شریف به طور کامل نوشته نشده بود. پاسخ آن این است که این سخن حقیقت ندارد. در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به طور مسلم تمام قرآن شریف نوشته شده بود. کسانی که میگویند به طور کامل نوشته نشده بود اشتباه میکنند. از حضرت عثمان روایت نقل شده است که فرمودند هرگاه بخشی از قرآن شریف نازل میشد، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کاتبان را فرا می‌خواندند و دستور می‌دادند که
این آیه را در فلان جای قرار بدهید. پس وقتی که این مدارک تاریخی وجود دارد، آنگاه گفتن این که در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله قرآن شریف به طور کامل نوشته نشده بود حماقت است. میماند این سوال که از چرا در زمان حضرت ابوبکر نوشته شد؟ پاسخ آن این است که در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله قرآن شریف به صورت جلد واحد نبود چنان که امروزه است. حضرت عمر به این فکر افتادن که مبادا مردم فکر بکنن که قرآن شریف محفوظ نیست، لذا وی به حضرت ابوبکر عرض کردن اینی ارا ان تأمروا جمع قرآن، یعنی به نظرم صلاح است که دستور بدهید که قرآن شریف را به صورت یک کتاب جمع آوری کنند. نگفت که آن را کتابت کنید. سپس حضرت ابوبکر حضرت زید را فراخواندند و دستور دادند که اجمع قرآن شریف را در یک جای جمع آوری کنند. نفرمود که آن را بنویس. خلاصه خود کلمات حاکی از این است که موضوع جمع آوری قرآن شریف به صورت جلد واحد بود. الفاظ خود بتا رہے ہیں کہ اس وقت قرآن کے اوراق کو ایک جلد میں اکٹھا کرنے کا سوال تھا، لکھنے کا سوال نہ تھا. موضوع نوشتن آن نبود. در دوران خلافت حضرت ابوبکر قرآن شریف در یک جلد جمع آوری شد و در خلافت حضرت عثمان این پیشرفت صورت گرفت که وی تمام جهان اسلامی را بر قرائت واحد متحد ساخت. حضرت مسلم موعود در رابطه با نشر و اشاعت قرآن شریف در دوران خلافت حضرت عثمان می‌فرمایند پس از دوران حضرت ابوبکر در دوران حضرت عثمانی شکایت رسید که مردم قبایل مختلف قرآن شریف را با قرائت‌های مختلف می‌خوانند و این وضع تأثیر بدی بر نامسلمانان دارد. آنان فکر می‌کنند که قرآن شریف چندین نسخه‌ای دارد. منظور از قرائت این است که قبیله کلمه را با فتح می‌خواند و فتحه می‌خواند و قبیله دیگر همان کلمه را با زیر می‌خواند و قبیله دیگر با آن را با ضمه می‌خواند و این موضوع فقط در زبان عربی وجود دارد. لذا کسی که عربی بلد نیست وقتی این قرائت‌های مختلف را میشنود گمان میبرد که هر کسی حرف‌های مختلفی میزند، در حالی که حرف همگی یکی است. پس برای از بین بردن این فتنه حضرت عثمان این صلاح دانست که نسخه‌ای که در زمان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نوشته شده بود از آن کپی‌های مختلف آماده کنند و آنها را به کشورهای مختلف فرستاده و دستور بدهند که قرآن شریف را فقط طبق این قرائت بخوانید، ما بقیه تمام قرائت‌ها را رها کنید. این عمل حضرت عثمان هیچ ایرادی نداشت. در دوران حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله عرب‌ها در قبایل زندگی می‌کردند، یعنی هر قبیله از قبیله دیگر جدا زندگی می‌کرد. لذا مردم به زبان و لهجه مختلف لهجه قبیله خود عادت داشتند. سپس مردم با ایمان به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله متحد شده و متمدن و با فرهنگ شدند و زبان عربی به جای زبان عامیانه زبان علمی گشت. افراد بسیار فراوان عربی نوشتن و خواندن را یاد گرفت. لذا هر کسی صرف نظر از این که از کدام قبیله است به راحتی می توانست کلمات را آنگونه تلفظ کنند که در زبان علمی تلفظ می شد و این زبان علمی در واقع زبان ملی بود. پس وقتی که همگی به زبان علمی عادت پیدا کرده بودند آنگاه هیچ لزومی نداشت که به آنها اجازه داده می شد که قرآن شریف را به تلفظ قبایلی خود بخوانند و برای ملت‌های بیگانه موجب لغزش کردند. لذا حضرت عثمان قرآن شریف را با اعراب گذاری که مطابق با زبان اهالی مکه بود به تمام کشورهای اسلامی فرستادند و دستور دادند که از این پس قرآن شریف را به جز لهجه مکی لهجه‌های قبایلی نخوانید. مؤلفان اروپایی و دیگر ملت‌هایی به سبب نفهمیدن این حقیقت همیشه این اعتراض می‌کردند که حضرت عثمان قرآن جدیدی ساختند و یا قرآن شریف تغییراتی نو عمل کرده بودند، اما حقیقت آن است که بیان کرده ام. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند بدون تردید قرآن وحی مطلوب است و سراسر این کتاب حتی نکته و حروف این نیز قطعی متواتر هستند و خدا این کلام را تحت نظارت خود در مراقبت
فرشتگان نازل فرموده است. به علاوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این راستا از تکاپو هیچ دقیقه‌ای فرو گذار نکردند و همانطور که قرآن نازل می شد جلوی چشمان خود در ترسیم هر یک آیت تداوم اختیار فرمودند. حتی ایشان سایر قرآن را جمع فرمودند و شخصا آیات را ترتیب دادند و در نماز و علاوه بر نماز پیوسته آن را تلاوت می‌کردند. حتی چشم از جان فرو بستند و با رفیق اعلا و محبوب خود که پروردگار جهانیان است ملحق شدند. इसकी तिलावत पर मुदावमत फरमाई यहाँ तक कि आप दुनिया से रहलत फरमा गए और अपने रफ़ीक आला और महबूब रब्बुल आलमीन से जा मिले. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند بعد از ایشان صلی الله علیه و سلم خلیفه اول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه طبق ترتیب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تمام سوره های آن را جمع فرمودند. بعد از حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خدا به خلیفه سوم حضرت عثمان رضی الله عنه توفیق عطا فرمود و او در تنها گویش قریش قرآن را جمع کرد و در تمام کشورها گسترش داد. این سوال اینجا مطرح می شود که صحیفه صدیقی که زیر سرپرستی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه جمع شده بود که تا کی محفوظ مانده. راجع به این نوشته شده است که قرآنی که حضرت ابوبکر توسط حضرت زید بن ثابت در قالب یک مصحف تدوین نمودند آن را صحیفه صدیقی میگویند و این صحیفه پیش حضرت ابوبکر ماند تا اینکه او درگذشتند. سپس تحویل حضرت عمر رضی الله عنه در آمد و حضرت عمر رضی الله عنه به دست حضرت حفصه سپرد و بهش هدایت کردند که این نباید به هیچ کس واگذار شود و داده شود. اما اگر کسی بخواهد که از آن مصحف نقل کند یا نسخه خود را اصلاح کند او بتواند از این استفاده کند. پس حضرت عثمان در دوران خلافت خود آن مصحف را از حضرت حفصه به طور مستعار گرفتند و چند نسخه های دیگر را از این استنساخ کردند. بعد از این آن نسخه را به حضور حفصه بازگرداندن و در 54 هجری هنگامی مروان جهت فرماندار مدینه منصوب شد. او خواست که آن مصحف را از حضرت حفصه بگیرد اما حضرت حفصه امتناع ورزیدند. بعد از درگذشت حضرت حفصه مروان آن نسخه را از حضرت عبدالله بن عمر گرفت و آن را تلف کرد ولی حضرت عثمان از قبل آن را محفوظ کرده بودند. کارهایی که حضرت ابوبکر آغاز کننده آن بودند یا دستاوردها که به شخصیت وی منسوب هستند آنها را اولویات ابوبکر میگویند. او مبتدی امورهای متعدد بودند. او نخستین کسی است که اسلام آورد. دوم این که در مکه جلوی خانه خود مسجد را تأسیس نمودند. سوم این که نخستین کسی بود که در حمایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با قریش مکه قتال کردند. چهارم این بود که اول از همه غلامان متعدد و کنیزان را که در پاداش اسلام آوردن ظلم و ستم را تحمل می‌کردند خریدند و آنها را آزاد کردند. پنجم این که اولین بار قرآن را در قالب یک مصحف در آوردند. ششم این که او اولین بار نام قرآن را مصحف گذاشته. هفتم این که اولین خلیفه راشد بود. هشتم این که اولین کسی بود که در حین حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جهت امیرالحج منصوب گشتند. نهم این که اولین کسی بود که در حین حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مسلمانان نماز را اقامه کردند. دهم این بود که او متکبر بیت المال در اسلام بود. یا دهم این که اولین خلیفه بود در که اسلام بود که مسلمانان برایش کمک هزینه را تعیین کردند. دوازدهم این که اولین خلیفه اولین است که جانشین خود را تعیین کردند. او حضرت عمر را جهت جانشین خود تعیین کرده بودند. سیزدهم این که او نخستین خلیفه است که هنگام گرفتن بیت خلافت پدرش حیات بود. چهاردهم این که در اسلام او اولین شخصیت بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با ملقب ساختند.
پانزدهم این که نخستین کسی است که 4 نسل اون با شرف صحابی بودن برخوردار هستند. پدر او ابو قحافه صحابی بود، خود حضرت ابوبکر رضی الله عنه صحابی بودند، پسرش حضرت عبدالرحمن بن ابوبکر و نوش حضرت محمد بن عبدالرحمن بن ابوبکر همیشان اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بودند. در باب مناقب حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نوشته شده است که در مورد قیافه حضرت ابوبکر حضرت عایشه روایت می کنند که او یک اعرابی را دید که پا پیاده می رفت و او در هودج خود بود. حضرت عایشه فرمودند من هیچ کسی را ندیدم که بیش از او با حضرت ابوبکر شباهت داشته باشد. راوی میگویند که ما از حضرت عایشه خواستیم که برای ما قیافه حضرت ابوبکر را تعریف بکنند. حضرت عایشه فرمودند که حضرت ابوبکر رنگش سفید، اندام باریک اندام، گونه های کمگوش، کمرش کم خمیده بود که حتی آزار او از کمرش می خزید. چهرش کمگوش بود، یعنی چاق نبود و چشمه هایش فرو رفته بودند و پیشانی بلند داشته بود. ابن سیرین میگویند که من از حضرت انس بن مالک پرسیدم که آیا حضرت ابوبکر موها را رنگ میکرد؟ او گفت که بله، او با کتم یعنی وسمه و حنا ریش و موهای سرش را رنگ میکرد. کتم نام گیاهشت. در مورد خشیت الهی و زهد و تقوا مرسوم است که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به حضرت ربیع بن جعفر و حضرت ابوبکر قطعه زمین بخشید. آنها بر سر یک درخت دعوا کردند. در جریان مناقشه حضرت ابوبکر به حضرت ربیع سخن دروش و نامطبوع گفت و اما بعداً احساس ندامت کرد و گفت که ای ربیع، باید مرا نیز سخنی تلخ بگو تا قصاص سخن من شود. اما او از انجام این کار استنکاف کرد، انکار ورزید. هر دو در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم حاضر شدند و ماجرا را برایشان بازگو کردند. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمودند ربیع، تو نباید سخن درست میگفتی، اما این دعا باید در حقش بکن که ای ابوبکر خدا ازت بگذرد. حضرت ربیع این کار را کردند. هنگامی حضرت ابوبکر این حرف شنیدن اینقدر تحت تاثیر قرار گرفتند که گریه کنان از آنجا برگشتند. طبق یک روایت دیگر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه روی درخت پرنده ای را دیدند. او گفت که ای پرنده، برایت خبر خوشی است. سوگند به خدا میخواهم همانند تو شوم. تو روی درخت می نشینی، میوه ها را می خوری، سپس می پری. تو پاسخگو نیستی و نه سزاوار عقاب هستید. به خدا می خواهم که درختی بودم که سر راه رویده بودم و شتر از کنار من رد شده مرا گرفته بود و در دهان خود جویده بود و به سرعت بلعیده بود و سرانجام مرا مانند مدفوع بیرون آورده بود و من انسان نبودم. حضرت مسلم عود در بیان شرح آیت 41 سورة النبا که بدین قرار است و یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، و کافر میگوید ای کاش که خاک بودم. میفرماید بعضی فرقه های مسلمانان در کینه توزی با اهل بیت تا این حد پیش رفته‌اند. آنها میگویند که هنگام مرگ حضرت ابوبکر همین جمله را تکرار میکردند بنابر این کفر او مسلم است. یعنی او این آیت را قرائت میکرد که یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، چون حضرت ابوبکر تلاوت میکردند که کافر خواهد گفت، بنابراین او نعوذ بالله کافر شد. حضرت مسلم میفرمایند اگر این روایت درست باشد و راجع به حضرت ابوبکر باشد، با وجود این با نگاه به ایمان حضرت ابوبکر معنی این کلمات بدین قرار می باشند که
منکر سخنهای کفار یعنی ابوبکر این حرف خواهد زد که ای کاش برخورد خداوند متعال به من بر این منوال می بود که نه او پاداش اعمال نیک مرا به من میداد و نه به سبب اشتباهاتم مرا مجازات میکرده. این جمله از یک مؤمن کامل است. راجع به آن حضرت صلی الله علیه وسلم نیز در احادیث مذکور است که ایشان میفرمودند که من در نتیجه اعمال خود بخشیده نمیشوم، بلکه فضل خداوند متعال موجب بخشش من خواهد شد. اینجا وایه کافر از راه طنز به کار رفته است و منظور این است که آنان شخصی را کافر قرار میدهند که در جنگ ها با پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از همه نزدیکتر می بود و تمام دارایی خود را قربان ایشان صلی الله علیه وسلم کرده بود و دختر 11 ساله خود را با ایشان ازدواج کرده بود، در حالی که سن ایشان 54 یا 55 سال بود و به وقت هجرت همراهشان بود و آن حضرت صلی الله علیه وسلم در مصاحبت ابوبکر در برابر سراسر مکه ایستادند. قرآن میگوید که این شخص که فداکاری میکند کافر است، در حالی که کسانی اگر این برداشت می شود که این آیت نسبت به حضرت ابوبکر است و در این صورت این واژه به طور طنز به کار برده شده است، حضور افزودند کافر کسی است که فداکاری ها را از خود نشان داده است، اما کسانی که اعمالشان نسبت به اعمال وی هیچند خودشان را مؤمن برداشت میکنند. هنگام زمان وفات حضرت ابوبکر فرا رسید، او به حضرت عایشه فرمود ای دخترم، میدانی که از همه مردم تو برای من عزیزتر هستی و من زمین را که در فلان مکان قرار دارد به تو بکرده بودم، به تو تحفه داده بودم، هدیه داده بودم. اگر تو آن را تحت تصرف خود در آوردی و از درآمد آن استفاده می‌کردی، به حتم آن ملک مال تو می‌گردد، اما اکنون آن ملک مال همه وارثان من است. دوست دارم که تو آن را باز گردانی. حضور انور افزودند که حضرت ابوبکر ازش خواستند که آن هبه را تحویل من بدهی، چون تو آن را تصاحب نکردید و آن قطعه زمین در طول حیاتم تحت تصرف من ماند. می‌خواهم که آن زمین طبق دستور کتاب الله و در تمام وارثین من تقسیم شود. من در حالی با خدا ملاقات کنم که از اولاد خود هیچ کسی را بر دیگر فضیلت و اولویت نداده بودم. حضرت عایشه گفتند فرمودند دستور تو حرف به حرف اجرا خواهد شد. رخدادی که اکنون میخوام عنوان بکنم قبلا نیز بیان کردم، اما اینجا هم در ضمن مناقب به حضرت ابوبکر آن رخداد را بازگو میکنم. شغل حضرت ابوبکر پارچه فروشی بود. نمگامی خدا به او ردای خلافت را پوشاند. روز بعدی آن او برای پارچه فروشی رفت تا طبق معمول روی شانش تا که های پارچه گذاشته سر راه او به بازار می رفت. سر راه او با حضرت عمر و حضرت ابو عبیده ملاقات کرد. آنها پرسیدند که ای خلیفه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به کجا تشریف میبری؟ حضرت ابوبکر فرمودند به بازار. آنها گفتند که تو فرمانروای مسلمانان هستی، بیا برای تو کمک هزینه تعیین خواهیم کرد، پس نیاز به تجارت نیست. علاوه علامه ابن سعد در بیان شرح کمک هزینه ذکر میکنند که 2 چادر به او پیشکش می شدند. هنگامی آن ها کهنه می شدند، به جای آن 2 چادر دیگر به او اهدا می شدند و او چادرهای کهنه را باز می گرداند. طبق روش قبل از خلافت هنگام مسافرت مراکب و مخارج سفر برای خود و متعلقین خود می گرفت. حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنه فرمایند حضرت ابوبکر بادشاه تمام عالم اسلام بود، اما چه گیرش می آمد؟ او نگهبان مال مردم بود اما بر آن تصرف نداشته بود. بدون تردید حضرت ابوبکر تاجر بزرگ بود، ولی چون عادت داشته بود که همین که پول را کسب می‌کرد در راه خدا به خرج می‌داد، بنابراین این اتفاقاً هنگام درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی او بر مستند خلافت نشست پول نقد را نداشت. هنگامی او به خلافت رسید، روز بعدی او بکچه پارچه را حمل کرد و برای فروختن آن راه افتاد. سر راز با حضرت عمر برخورد کرد و ازش پرسید که چه کار میخواهی بکنی؟ حضرت ابوبکر پاسخ دادند که آخر من به غذای احتیاج دارم، اگر پارچه را نمیفروشم از کجا تأمین نیازهای خود
کنم. حضرت عمر رضی الله عنه گفتند فرمودند که اگر تو پارچه فروش می فروشی پس چه کسی مسئولیت خلافت را ایفا می کند؟ این امکان پذیر نیست. حضرت ابوبکر گفتند که فرمودند که اگر من این شغل خود را ترک کنم چطور امرار معاش من تأمین شود؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تو باید از بیت المال کمک هزینه بگیرید. حضرت ابوبکر گفتند که این کار نمیتوانست از دست من بر بیاید، من حقی به بیت المال ندارم. حضرت عمر رضی الله عنه گفتند کسانی که امور دینی را انجام بدهند قرآن اجازه داده است که آنها بتوانند از پول بیت المال استفاده بکنند. بعد از این از بیت المال برای او کمک هزینه تعیین شد، اما مقدار آن فقط این قدر بود که از آن می توانست به سختی تأمین نیازهای لباس و غذا تأمین شود. ابن ابی ملیکه بیان میکنند که اگر زمام از دست ابوبکر پایین می افتاد او شتر خود را می نشاند و لگام را بر می داشت. بهش گفتند که چرا به ما دستور ندادی تا زمام را برای به دست تو می دادیم؟ حضرت ابوبکر مودن محبوب من پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به من دستور داده بودند که نباید پیش مردم به خاطر هیچ چیز دست سوال را دراز کنم. حضور انور فرمودند حضرت ابوبکر تا این حد محتاطانه رفتار می‌کردند. حضرت مسلمان می‌فرمایند برای باری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مسجد شنیدن که بعضی از افراد این حرف را می‌زدند که ابوبکر بر ما چه فضیلت دارد، همانند اعمال نیک او ما نیز اعمال نیک نیز انجام می‌دهیم. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این حرف را شنیدند ایشان فرمودند ای مردم، نماز و روزه موجب فضیلت ابوبکر نیست بلکه فضیلتی که او داشت به سبب آن نیکی است که در دل دارد. حضور انور افزودند یعنی او بنابر معیار آن نیکی که در دل داشت و عقیدتی که برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قائل بودند و خشیت که از خدا داشت بر شما فضیلت داشته است و اعمال وی طیب که آن نیکی ها هستند این چنین نیکی نیست که تنها در دل می باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه تفسیر یک آیه قرآنی مقام و جایگاه حضرت ابوبکر صدیق را این گونه بیان فرمودند خدا فرموده است که باید عبادت را ادامه بده تا این که رتبه یقین کامل را به دست نیاوری و همه حجاب و پرده های تاریکی از میان برداشته نشوند و متوجه این امر نشوی که اکنون من آن نیستم که بودم بلکه حال کشور نوین، آسمان جدید و زمین تازه وجود دارد و من نیز خلقت نو هستم. این حیات ثانی همان حیات است که صوفی ها آن را به نام بقا موسوم می کنند. هنگام انسان به این درجه می رسد روح خدا در اون نفخ می شود، فرشتگان بر او نازل می شوند. این همان رازی است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم نسبت به حضرت ابوبکر فرمودند که اگر کسی بخواد مرده ای را ببیند که روی زمین راه می رود به ابوبکر نگاه کند و مقام ابوبکر تنها بر اساس اعمال ظاهریش نیست بلکه از آن است که در دل دارد. حضرت ابو سعید خدری می فرمایند باری ما با رسول خدا صلی الله علیه و سلم به سفر رفتیم و چون توقف کردیم به دسته های مختلف تقسیم شدیم، یکی با کسی و یکی با کسی. حضرت ابو سعید خدری نقل میکنند که من در راه رفاقت حضرت ابوبکر اقامت گزیدم. یه روستایی از میان بادی نشین ها همراه ما بود. زن خانه‌ای که در آن اقامت داشتیم آب بسته بود. بادی نشین به آن زن گفت آیا میخواهی پسر داشته باشید؟ اگر یک بز به من بدهی پسر تولد خواهد یافته. زن یه بز به او داد و بادی نشین چند شعری برایش خواند. سپس بز زیر ذبح کرد و چون مردم به خوردن غذا نشستند مردی گفت آیا میدانید این بز چگونه آورده است؟ سپس تمام ماجرا به حضرت ابوبکر گفتند. بازگو کردند چگونه از آن زن بز گرفت و او فریب داد که برای دعا میکنم و برای تو پسری به دنیا می آید. راوی میگوید حضرت ابوبکر را دیدم، او هم شاملین کسانی بود که غذا میخوردند. آنان ابراز نفرین کردند و انگشتای خود در گولی خود فرو کردند و با نفرت برون میکشیدند، یعنی استفراغ کردند و فرمودند که من نمیتوانم چنین غذایی که باعث شرک است بخورم. حضرت عایشه نقل میکنند که حضرت ابوبکر غلامی داشت که دستمزد خود را می آورد و حضرت ابوبکر از دستمزدش میخوردند. روزی چیزی آورد و حضرت ابوبکر از آن خوردند.
غلام از او پرسید آیا می‌دانید این از چیست؟ حضرت ابوبکر پرسیدند، گفت نه. او گفت که من در زمان جاهلیت برای شخصی کهانت کردم و علم کهانت را خوب نمی‌دانم جز این که او را فریب دادم. در عوض آن او به من چیزی داد که پیش شما آوردم. حضرت ابوبکر انگشتش را در گلویش فرو کردم و هر چه در شکمش بود استفراغ کرد و فرمود من نمیتوانم این لقمه حرام را بخورم. از حضرت عبدالله بن عمر روایتی داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که لباس خود را از روی غرور بکشد خداوند در روز قیامت به او نگاه نمی کند. حضرت ابوبکر فرمودند که یک طرف لباسم گشاده است جز این که مواظب آن باشم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند این کار را از روی غرور انجام نمی دهم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند باری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند کسانی که از راههایشان ازارهایشان گشادند به جهنم روند. حضرت ابوبکر پس از شنیدن این سخن گریست زیرا ازارش همچنین بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که تو از آنان نیستی. از نیت خیلی مهم است و حفظ رتبه ضروری است. سپس به اطاعت کامل از رسول الله صلی الله علیه و رسول خدا صلی الله علیه و سلم و محبت با رسول خدا و تکریم از رسول خدا صلی الله علیه و سلم اشاره شده است. روزی حضرت عایشه در خانه با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با تندی و سختی صحبت می‌کردند و آنگام پدرش یعنی حضرت ابوبکر آمدند. با دیدن این وضعیت بر حضرت عایشه عصبانی شدند و می‌خواستند دخترش را سرزنش کنند، ولی رسول خدا میانشان آمدند و عایشه را از سر زنش چه ابوبکر نجات دادند. وقتی حضرت ابوبکر تشریف بردند حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از راه شوخی فرمودند ببین امروز چطور تو را از دست پدرت نجات دادم. بعد از چند روز که دوباره حضرت ابوبکر تشریف آوردند و دیدند که رسول خدا و عایشه با هم شاد و خندان و خوشحال صحبت می‌کنند، حضرت ابوبکر فرمودند ببین شما مرا در نزاعی خود شریک کردید، اکنون مرا در شادی خودم شامل کنید. رسول خدا فرمودند ما شامل کرده ایم. حضرت عقبه بن حارث نقل می‌کند که حضرت ابوبکر را دیدم حضرت حسن را برداشته بودند و می‌گفتند پدرم فدای توست، قربان توست و تو شبیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هستی، شبیه علی نیستی. و حضرت علی با شنیدن این سخن می‌خندیدند. حضرت عبدالله بن عمر رضی الله عنه بیان میکنند که وقتی حضرت حفصه دختر حضرت عمر بن خطاب پس از وفات حضرت خنیس بن حذافه بیوه شد و او از اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند و در جنگ بدر شرکت کرده بودند و در مدینه فوت کرده بودند. حضرت عمر رضی الله عنه میفرمایند که من با عثمان بن عفان ملاقات کردم و درباره حفصه ذکر کردم که و ازش پرسیدم که اگر بخواهی حفصه را به عقد دود در بیاورم. گفت من در مورد آن فکر میکنم. پس چند روز انتظار کردم. سپس به عثمان گفتم حضرت عثمان گفتم من صلاح دیدم که این روزها. سپس عثمان گفته من صلاح دیدم که این روزها ازدواج نکنند. سپس حضرت عمر به حضرت ابوبکر ملاقات کرد و پرسید که اگر میخواهی دخترم را به عقد دو در بیاورم. حضرت ابوبکر ساکت شدند و جوابی به من ندادند. حضرت عمر میفرمایند که من نسبت به عثمان از ابوبکر غمگین تر بودم. سپس چند روز انتظار کشیدم و سپس از آن رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای حفصه پیام ازدواج فرستادند و او را به عقدشان درآوردم. سپس حضرت ابوبکر به من ملاقات کرد و فرمود شاید از من ناراحت هستی. وقتی به حفصه اشاره کردی و من جواب ندادم گفتم بله همین طور است. پس گفت در واقع من از قبل می دانستم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میخواهند با حفصه ازدواج بکنند و من نمیخواستم قصد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را برای تو افشا بکنم. یعنی به شما بگویم که قصد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این است. به همین دلیل سکوت کردم یا امتناع کردم و انکار کردم و اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این انکار میکردن من حتما دخترت را قبول میکردم. در مورد تکریم حضرت علی به حضرت ابوبکر نوشته است که
از حضرت ابن عباس روایت شده است، گفت من در میان آنان ایستاده بودم که پس از وفات عمر بن خطاب برای آنان داشتن دعا می کردند، در حالی که جسدشان را بر تخت گذاشته بودند. در این هنگام دیدم که مردی از پشت سرم آمدن و آرنجش را روی شانم گذاشت و گفت خدا بر تو عمر رحمت بکند. امیدوار بودم خداوند تو را با دو یاران من دفن کند، زیرا از رسول خدا صلی الله علیه و سلم بارها شنیده بودم که می‌فرمودند من و ابوبکر و عمر در فلان مقام بودیم و من و ابوبکر و عمر این کار را کردیم، من و ابوبکر و عمر رفتیم. به همین دلیل امیدوار بودم که خداوند تو را نزد آنها قرار بگذارد. وقتی به عقب نگاه کردم حضرت علی بن طالب بودند. ما باقی آینده بیان خواهد شد ان شاء الله. बाकी इंशाल्लाह आइंदा बयान होगा. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.